به نام خدا. سلام. خیلی از اوقات شما یه ویگل به لایتون میدید و میخواید که اون ویگل رو کنترلش کنید، یه جایی کم و زیادش کنید یا اینکه اونو به صفر برسونید. خب این کار چطوری شدنیه؟ بیاید تا بهتون بگم. ببینید من اینجا به پوزیشن این زنبوره اومدم ویگل دادم. همونطوری که میدونید عدد اول ویگل فرکانس رو نشون میده و عدد دوم دامنه حرکت رو برای ما مشخص میکنه. خب من میخوام اینجا این زنبوره یه جایی مثلا ویگلش زیاد بشه و یه جایی هم ویگلش به صفر برسه. اولین کاری که میکنید اینه که به این لایتون که حالا ویگل روش اعمال شده میاد از قسمت افکت بخش اکسپرشن کنترل و اسلاید کنترل رو بهش میدید. حالا برای اینکه قاطی نکنید همین ابتدا اسمش رو تغییر بدید. اینجا اینتر رو که بزنید میتونید اسمش رو تغییر بدید. مثلا من این رو میذارم F که نشان دهنده فرکانس ویگل هست. از همین یه دابلیکیت بگیرید و اسمش رو به A تغییر بدید که نشان دهنده دامنه حرکت باشه. بعد بیاد روی ویگلتون و عدد اول ویگل رو این شکلی سلکت کنید، با موستون سلکت کنید که نشان دهنده فرکانس ویگل هست و بعد این پیک ویب اکسپرشن رو، نه پیک ویب کلی پوزیشن یا پیک ویب کلی لایه رو، این پیک ویب اکسپرشن رو بگیرید بندازید روی فرکانس، روی اسلایدر فرکانسی که ساختید. یه جا کلیک کنید که این تثبیت بشه. این از اسلایدر اول. حالا عدد دوم رو هم به همین شکل میاد اینجا این صد رو مثلا سلکت میکنید، این پیک فیب رو میگیرید و میندازید روی اسلایدر امپلیتود. یه جا کلیک میکنید که این تثبیت بشه. الان به وسیله اسلایدر میتونید ویگلتون رو کنترل کنید. کافیه بیاد اینجا کی فریم بزنید، عدد یو رو روی لایتون بزنید که کی فریم ها نمایش داده بشن. مثلا من میخوام که فرکانسش 1 باشه و امپلیتودش 100 باشه و بعد از 1 ثانیه چی بشه؟ مثلا این فرکانسش 2 برابر بشه، امپلیتودش مثلا بشه، امپلیتودش هم مثلا 2 برابر بشه، 200ش میکنم و مثلا بعد از حالا 2 ثانیه کلا 0 بشه، من ویگلی اینجا نداشته باشم. خب اگه کیف اماتون لینیر باشه این شکلیه که از فرکانس 1 و 100 یواش یواش این ویگلتون به فرکانس مثلا 2 و 200 میرسه و بعد میاد یواش یواش به 0 میرسه، یعنی انیمیتش متوالیه، میبینید؟ و بعد یک آن 0 میشه. اگه میخواید که نه مثلا وقتی به کیفرمتون رسید کلا اون ویگله 0 بشه یا اون ویگله تغییر کنه، کافیه که این کیفرم هاشو بیاید تاگل کنید. از اینجا تا ثانیه 1 ویگلتون دقیقاً 1 و 100 هست. از ثانیه 1 تا 2 میشه 2 و 200 و از ثانیه 2 به بعد کلا ویگلتون 0 میشه و این شکلی میتونید ویگلتون رو کنترل کنید. امیدوارم که آموزش براتون مفید باشه. حتما حمایت یادتون نره.